امروز قراره روی دریا سوار بر کشتی با هم دیگه در مورد کتاب فابل صحبت کنیم. همراه هم باشید. سلام، من خاطرم و امروز قرار در مورد کتاب فانتزی فابل که خیلی وقت دارید بهم میگین بخونش و نظرتو در موردش بگو واسهتون صحبت کنم. فابل داستان دختری رو دنبال میکنه با موهای قرمز که وقتی که خیلی هلوش اوایل تینیجریش بوده توی یه جزیره به اسم جوال رها میشه. توی این جزیره جوال یه جورای قوانین بیرحمانه‌ای دارن و آدم واسه اینکه اونجا بخواد زنده بمونه باید خیلی حواسش به خودش باشه. مسلماً این دختر اونجا باید یه جورای خرج زندگیشو بده. غواصی میکنه، یه سری سنگار از کف دریا پیدا میکنه، یه سری اتفاقایی افتاده که دلش میخواد از اونا سر در بیاره، بره اون آدمی که اونجا ولش کرده رو پیدا کنه و اصلا ازش بپرسه چرا این کارو با هم کردی و حقشو بگیره. فابل واسه اینکه از جزیره جوال انگار یه جورایی فرار کنه و بره اون آدمی که سالها پیش رهاش کرده رو پیدا کنه به یه کشتی احتیاج داره و توی مسیرش با شخصیت‌های مختلفی آشنا میشه و میتونم بگم اگه از تروپ فاوند فامیلی خوشتون میاد این داستان قراره یه همچین حسی رو بهتون بده، طوری که یه جاهایی از داستان با خودتون میگین نه تو رو خدا فابل از پیش اینا نرو، این گروه خیلی گروه خوبی ان و یه جورایی بهشون وابسته میشین. در مورد شخصیت‌های داستان نمیتونم بگم به اندازه مثلا کتابای مثل شاترمی و ایمپایرین و کلا جناح چهارم قراره بهشون وابسته بشین و یعنی اون احساس خانواده بودنه، ولی بازم در سطح خودش خیلی دوست داشتنی و خوب بود. میدونید رمانس داستان اونقدر بولد نیست ولی یه چیز خیلی لایت و سافتیه، خیلی نویسنده آروم آروم و کوچولو کوچولو میبرتش جلو، مثل اون کتابای دیگه نیست، مثلا جناح چهارم نیستش که از همون اول کتاب دختر داستان شروع کنه از چش و ابروی طرف تعریف کنه. نه واقعا همچین داستانی نیستش. اصلا میدونید همین لایت بودنشه که باعث میشه دوستش داشته باشین. حالا که یه کلیتی از داستان گفتم میخوام بگم که از این کتاب باید چه انتظاری داشته باشین، چون احساس میکنم که خیلیا به واسطه حالا اینستاگرام و این ور اون ور نصف داستان کتاب واسه شون اسپویل شده. کتاب فابل کتابی نیستش که بگم خیلی جزئیات داره یا داستان فانتزی خیلی عجیب غریب و پر از جادو. نه واقعا. میدونین شاید اگه من بخوام کل کتابو واسهتون بگم توی 4 خط بتونم واسهتون خلاصش کنم، یعنی اونقدر چیزی واسه تعریف کردن نداره. کتاب بیشتر وایبه، میدونید اونقدری که بولدش کردن و میگن که فوق العاده است، اونطوری نیست، بیشتر وایبه، باید ازش لذت ببرین. اون زندگی دریایی روی کشتی، اون تجارت، اون حسی که شب روی عرشه کشتی دراز بکشی، به آسمون نگاه کنی، بری کف اقیانوس شنا کنی، میدونید اون وایبشه که میبرتتون جلو. یعنی کتابو شما به خاطر یه داستان هیجانی و نمیدونم از ترس اینکه وای شخصیت داره میمیره یا اینکه بخواید مثلا سرش گریه کنید نمیدونم بخندید، نه، به خاطر این چیزا دنبالش نمیکنین. یعنی همه چیز آرومه، شخصیت‌ها آرومن، روند داستان آرومه و شما به خاطر وایبشه که میرین جلو، صرفا از اون حس و حال توی دریا بودنه، کنار اسکله، بندر، شهرهای ساحلی، میدونید از اینا لذت میبرین. این چیزیه که این کتابو خاصش میکنه و برای من خاصش کرد. لن کتابی نیستش که بخواین ازش یه توقع 100% داشته باشین. میدونین یه روند آروم داره، حتی فانتزی داستان، حتی پارت فانتزیش یه جورایی اسلو برنه، آروم آروم میره جلو. نویسنده یه عالم راز و معما توی گذشته شخصیت گذاشته ها، ولی نمیاد همه رو یه دفعه تا آخر جلد یک بهتون بگه. همینطوری ریز ریز یه سری سرنخا بهتون میده تا به نتیجه برسین، ولی خب میگم پایان جلد 1 هم حتی جواب همه سوالاتون رو نمیگیرین. یکی از چیزهایی که در مورد کتاب دوست نداشتم یه تروپی داشت توی رومنسش و توی گذشته اون شخصیته، تقریبا مشابه یه چیزی بود که ما توی شعله آهنین داشتیم. یعنی کسایی که آیرون فلیم خونده باشن احتمالاً بگن که چقدر تکراری بود. به نظر منم واقعا تکراری بودش، ولی خب میگم اون وایب کتاب باعث شد که ادامه بدم به این قضیه و به صورت کلی هم من آدمیم که عاشق اینم که یه سری معماهایی که تو گذشته شخصیت‌ها بوده رو کشف کنم. یعنی اصلا عاشق فلش بکم، بهتون اینجوری بگم. واسه همین به خوندن کتاب ادامه دادم و الانم دلم میخواد برم جلد 2 رو بخونم، چون مطمئنم که نویسنده قرار رازهای بیشتری رو توی جلد 2 واسمون انگار فاش بکنه. یه چیز کوچولویی رو در مورد پایان کتاب بگم که کتاب با کلیف هنگر تموم میشه. یعنی میگم شما جواب سوالاتون رو نمیگیرید و یه جای هیجانی نویسنده کتابو تمومش میکنه تا مجبور بشین برین جلد 2 رو بخونید. پس حواستون به قضیه هم باشه.
یه چیزی که توی درست کردن این ویدیو واسه این کتاب برام مهم بود این بود که چیزی رو واسهتون اسپویل نکنم. داستان میگم جزئیات زیادی نداره و اگه من میومدم همه اینا رو واسهتون میگفتم اون لذتی خودتون واسه اولین بار بخونید و ازتون میگرفتمش و به نظرم باید برین کتابو بخونین، غرق جریانش بشین، غرق اون میدونید وایبش بشین، اون حس و حال اون خیلی مهمه. یعنی نقطه قدرت این کتاب حس و حالشه، وایبشه، اون چیزیه که شما هم تو سفر اونا همراهین، تو روزمره عادیشون، لزوما مرگ و زندگی نیستش هر لحظش. خلاصه که اگه میبینید خیلی در مورد کتاب واسهتون چیزی نگفتم به خاطر اینه که نمیخوام اسپویل بشین. آخر ویدیو هم با اسپویل میام در موردش صحبت میکنم واسه کسایی که جلد 1 خوندن، ولی از من میشنوین کاملا بلایند برین سمت کتاب. من خودم هیچی از مجموعه نمیدونستم، فقط میدونستم فابل یک دختریه که رو کشتیه، همین. و وقتی رفتم سراغش ریز ریز چیزایی که نویسنده میگفت برام کشف میشد و این قشنگش میکرد. متاسفانه خیلی هم میگن مثلا با کتاب ارتباط نگرفتیم، احساس میکنم یه دلیلش اینه که از قبل همه داستانشو میدونستن. در مورد تعداد جلدهای مجموعه 3 جلد اصلی داره یا 2 تا کتاب دیگه هم اومده، حالا ترتیباشو واسهتون میذارم حتما همینجا. در مورد سطح زبان اصلیش هم اگه بخوام بهتون بگم آسون بود، واقعا اوکی بود، راحت میتونین بخونش. یه سری کلمات مربوط به دریانوردی و اینا داره که بعد 2-3 فصل واقعا بهش عادت میکنید، خیلی راحت خوان بود میتونم بگم. ترجمهش هم میدونید نشر مجازی اوکی بود، فقط یه 2 تا فصلش هست که یه سری سانسورات داره. حالا من خودم از کست باکس صوتی گوش دادم، اگه میخواین اون 2 تا چپتر روی کست باکس ازم کاورشون مشخصه، میتونید از اونجا گوش بدین چون خودشون از روی نسخه انگلیسی ترجمه کردن که متن کامل و انگار دسترسی داشته باشین. گویا تو کتاب یه سری پارتاش حذف شده. اینم از این. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. وقتی که همنام رو هم بخونم یعنی جلد دومش میام واسهتون در موردش حرف میزنم. از اینجا به بعد ویدیو قراره با اسپویل در مورد کتاب صحبت کنم، پس اگه فابل رو جلد 1 رو کامل تا آخر نخوندید حواستون باشه دیگه آقا، قرار داستان رو اسپویل کنم، پس اگه نخوندید خدافظ. خب از اینجا بعد ویدیو قرار با اسپویل در مورد کتاب فابل صحبت کنیم. میدونید همون اوایل داستان که اصلا فابل تو اون جزیره بود و هر چند وقت یه بار وست میومد ازشون سنگای آذرین رو میخرید، من از همون اول از رفتارای وست میفهمیدم که از این دختر فابل خوشش میاد. اصلا از همون اول حدس زده بودم، با اینکه کاملا نسبت به کتاب بلایند بودم، یعنی هیچی نمیدونستم که کاپل داستان کیان و خب کاملا مشخص بود، یعنی اصلا از همون اول مشخص بود. و چیزی که خیلی منو قلقلک میداد این بود که ماجرای غرق شدن کشتی لارک صرفا یه ماجرای عادی و غرق شدن عادی نیست. یعنی سینت اگه دخترشو اونجوری تو جزیره جوال ول کرده قطعا یه دلیلی داشته و هنوزم این سناریوها رو دارم که مامان فابل یعنی اون ایزولدی زنده است. نمیدونم چرا همچین فکر میکنم، شاید خیلی فکرم کلیشه‌ای باشه ولی به نظرم زنده است. یه چیز دیگه کشتی مریگولد بود. من این حس و حالی که روی کشتی مریگولد بود و اون اوایل که مثلا اعضا با این دختر فابل بد بودن و اینکه کم کم باهاش خوب شدن، میدونید خیلی حس خوبی داشت. واقعا من اون اواخر که مثلا میگم میخوام برم پیش سینت اینطوری بودم نه تو رو خدا نرو پیش اعضای مریگولد بمون. یعنی واقعا از این تروپ فن فامیلی کتاب خیلی خوشم اومده بودش و میدونید اون رومانس خیلی لایت و سافتی که بین وست و فابل بود یه چیزی بود که خاص بود، واقعا خاص بود. مثل همه کتابا نبودش که خیلی بولدش کنن، خیلی میدونید جو بدن بهش، نه واقعا یه چیز آرومی بود ولی همزمان خیلی قشنگ بود و حس و حال خوبی به کتاب و داستان میداد و ترکیبش با اون دریا واقعا قشنگش میکرد. شما هم حدساتون رو برای جلد بعد بگین، من قرار کم کم همنامو شروع کنم بخونم چون واقعا طوری که جلد 1 تموم شد با اون کلیف هنگرش که یه دفعه کلاو روی کشتی دشمن بود من خیلی ذهنم درگیر شده. آره خلاصه مرسی که تو این ویدیو هم همراه هم بودین. به هم بگین بازم اگه کتاب دیگه‌ای هستش مد نظرتون که اونم بخونمش و تو ویدیو بعدی میبینمتون.